امروز یک ویدیوی کوتاه و کاربردی در مورد نکات مربوط به ترسیم پله در رویت خواهیم داشت. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب رو هنوز سابسکرایب نکردید، همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تو اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندی. دوستان، در این جلسه میخوام به چند تا نکته مهم اشاره کنم. درسته کوتاهه ولی بسیار مفیده. پس بریم بدون معطلی وارد رویت بشیم. Let's jump into رویت. یه سری نکته رو من توی لول 1 بهتون بگم تا بریم ادامه موارد. بچه وقتی پله در حالت انتخابه، یه سری ارو اینجا ظاهر میشه که شما میتونید به صورت دستی انوال بیاین عرض پله رو تغییر بدید. خب این که خیلی پیشنهاد نمیدم، بهتره که عرض پله رو همون موقع در هنگامی که دارید اطلاعات رو در پراپرتیز یا ادیت تایپ به پله هاتون میدید، همون موقع عرض رو به شما میتونید لندینگ هم طول و عرضش رو تغییر بدید. خب این از این. چند تا کنترل زی میزنم. وارد 3D میشم. به چرخونمش کامل. خب همونطور که مشاهده میکنیم پله هامون 3D مون رو حالت چریه، چوب انتخاب کردیم و رایزرمون رو شیشه انتخاب کردیم. چرا مثلا میخوایم طراحی داخلی انجام بدیم، پشت اینو چراغ بذاریم، لایت قرار بدیم تا جذابیتش چند برابر بشه. خب موردی که اینجا میخوام بهش اشاره کنم اینه بچه‌ها، وقتی که ما پله رو ترسیم میکنیم یه گزینه اینجا وجود داره در قسمت مودیفای به اسم فلیپ. یک وقتی میبینید سهواً دو تا بازو رو برعکس ترسیم کردید، پس فلیپ رو میزنید، این بازوها برمیگرده. خب دوباره فلیپ رو میزنم به حالت اول برگرده. و اینجا ریلینگ هم داریم. وقتی ریلینگ رو میزنیم دو حالت بهمون میده. میگه که ریلینگ رو میخواین روی تریت ها رسم کنید، یعنی روی ران یا جایی که پا میذاریم رسم کنیم، یا روی استرینگر. استرینگر یعنی این گوشه‌ای که خب قبلا بهتون آموزش دادم قرار میدیم، ساپورتی که اینجا قرار میدیم و روی این گوشه رسم بشه که معمولا روی تریت رسم میشه. یه چند میلم فاصله میدیم با لبه پله. و اینجا چند مدل ریلینگ بهمون داده که میتونیم بذاریم و ازش بهره مند بشیم، ولی من فعلا داخل مبحث ریلینگ نمیشم و مبحث جدا و کاملی برای ریلینگ خواهیم داشت. در اونجا کامل با هم دیگه در مورد ریلینگ صحبت خواهیم کرد. اینو کنسل میکنم. میریم وارد یکی از الیویشن ها میشیم که همون ایسته. مورد بعدی که اینجا میخوام بهش اشاره کنم کانکت لوله. شما وقتی پله رو ترسیم میکنیم برای اینکه بتونین لول ها رو به هم دیگه کانکت کنید، هم میتونید دونه دونه اینو کپی کنید رسم کنید که خب کار خیلی منطقی نیست. هم میتونید اینجا کانکت لول رو بزنید. وقتی کانکت لول رو میزنید لول هایی که به هم دیگه متصل نیستن، یعنی در واقع لول هایی که به این دوتا لولی که پله براشون کشیدیم متصل نیستن روشن میمونن و قابل انتخابن و شما پله ها رو با کنترل انتخاب میکنید و این دکمه فینیش رو میزنید. وارد 3D میشیم. اوورلپ داده به خاطر نرده هامون. نرده ها رو پاک میکنیم. اوکی.
بچه ها همینطور که میبینید کامل پله ها به صورت اجرایی چرخیده و به هر طبقه رسیده، کف طبقه رسیده و دوباره از اینجا شروع شده و به طبقه بعدی رسیده. یعنی باکس پله‌تون رو میتونید کامل اینجا انجام بدید. اینم از این جلسه. چند تا نکته کاربردی بهتون گفتم. حتما در طول ترسیم پله و در انجام پروژه هاتون بهش احتیاج پیدا خواهید کرد. پس با دقت ویدیو رو ببینید، تمرین داشته باشید. اگر سوالی براتون پیش اومد کامنت کنین و با لایک هاتون به من انرژی بدید. و همچنین این ویدیو اگر براتون مفید بود برای دوستان مهندستون شیر کنین. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.